دوستان السلام علیکم. ما هستم آقا کاظم اور یوتیوب چینل کاظم ولاگز خوش آمدید میگم. اور امروز ما همدم به پیش صدر کاروان قافله کسته اور چونکه ما شنیده بودم که بسیاری کاروان والا کسته برای 40 1,20,000 1,30,000 کسته دیماند منن این دفعه شکسته دیگه. مردم رم کم تشویش شد. مردم مرگفت که آقا صاحب میره معلومات کنین در ذریعه چینل خمورین اطلاع بیتین که ایچره 1,20,000 1,30,000 میخواه کاروان والا دیگه. درباره از بابت از یک استمام دوم پیشی آقای سادات آقای حسین شاه السادات کسته دیگه. آقا صاحب سلام علیکم. و علیکم السلام. چی حال آقا صاحب؟ خوب هستین؟ آقا صاحب چی گبا کم روغن زیاد خوردن، چرب خوردن که گلون ملون گرفته است؟ میتوسته او یخ که مخریم میره خاموشه نه؟ خب بله. آقا صاحب یک تشویش بود در مردم کسته که مرد میسیج کردن که آقا شما پرسان کنین که پارسال مو 90,000 روپیه رفته بودی کربلا کسته. بله. اور یک دفعه که آدم کربلا مورا بازو کسته ششته نمیتونه به کربلا کسته نه که 40 که نزدیک میشه. اول ما خود ما بسیار بیتاب میشم که خاص بگی چیز ما گم شده در عشق حسین کسته. من چیزا میشم که یار ما برم لیکن این ریدار که مال میشنوم که 1,20,000 1,30,000 1,15,000 دیگه مر بسیار دیسترب کرده این چیز کسته که ما امزی خاطر ما دوم در پیشی کربلای خادم صاحب بزونا گفت که صدر از مو که آقا صاحب است شما باید پیش آقا صاحب برین که به صدر کسته مو اجازت نداره که در این معامله مو گپ دی دیگه. مو پیش شما هم دی نال سرچی آرچی که است برای فالوور از مو بگین که پارسال در 90,000 بود. امسال چرا مردم 1,20,000 1,30,000 میخواه اور ریٹ کاروان چی است اصل کی است وجهش است؟ پارسال جنابی تر بود که وزیر عراق بود $90. خب حال شده $130. 130 دلار. خب از این خاطر گران میشه. ایرانی بود دا 7,000. خب حال شده 14,000. خب یعنی مسئله دیگه مسئله نیست. مسئله مهنگایی فقط از طرف ایران و عراق است. خب مو دیگه خودون مزیر گران نکده که مو از جیب خود از طرف خود گران کنی نه. خب این گران نکده. این گرانی شده از بالجایی شده. خب این ویزا پارسال ما گرفتیم $90. جی امسال باید ما $130 بگیرم. خب این $130 که $90 خیلی فرق شده. فرق کنه. این مو 1,10,000 روپیه برادر امیر برای نورمال چیز که دیگه برادر حال دیگه هم فایده بخشی از مو فایده مونه یا مو ضرر مونه نه نقصان مونه نه دیگه معلوم نیست تنوسه. حال که ایران اگر توریستی زیارتی بیده خب مو نقصان نمونه نه. اگر ایران اینال مو توریستی بیده نه توریستی اگر بیده مو برادر 100% دیر بندازی برادر مو چیز مونه توان مونه مو نقصان مونه مو از جیب هم باید پیسه بندازی. توریستی ویزا توریستی ویزا در چند میلیون آقا صاحب؟ 13,600 روپیه. اور ویسه 40 که است چیزا که است؟ بیمهش برادر بیمهش که است 3,500. خب او 13,600 برادر ویزایه. خب برادر 3,500 بیمهش است. از خاطر امزی برادر ویزا گران شده. مو خود مجیب گران نکده فقط از خاطر زمین برادر ایران هم از طرف ایران هم گران میلاو میشه از طرف عراق هم گران میلاو میشه. خب دیگه سرجی در محرم که است برای عاشورا چرا ارزان هستند؟ مگن که اگر کسی محرم 80,000 مبری 85 مبری برای عاشورا که است این گرانی که است صرف برای 40 است سر؟ نه این بخش عاشورا هم است. اگر اینا بفهم هر کس که مفهمه یک رو نه عاشورا و 40 فرق نداره. خب مقصد 40 شاید کرایه گاڑی کم زیادتر میشه. خب او عاشورا که است کرایه گاڑی کمتر است. خب اینال 30,000 کرایه گاڑی 35,000 روپیه بخش عاشورا است. خب 50,000 بخش برادر 40 است نه برای یک ماه بخش نه بخش یک نفر. خب برای یک نفر که است یک بس که آدم بوک مونه یک سالار که بوک مونه بس را. بله او بس که است برای یک ماه بوک مونه نه. یک ماه بوک مونه دیگه. او در چند بوک میشه سر یک بس؟ یک بس که میشه اینال 22 लाख یا 23 लाख روپیه برادر 24 लाख روپیه یک بس بوک میشه نه. خب اور 55 سیٹ خواست هر گاڑی 55 سیٹ 49 سیٹ 51 سیٹ. خب ایتر مکمل 55 سیٹ نیست نه. خب بازایش 49 سیٹ بازایش 51 سیٹ. خب دیگه اور این حساب که است که باشه ریٹ کاروان که شما مقرر کردین سر. بله او برای 40 چند است و برای عاشورا چند است؟ بخش
40 که استنال 35,000 بخش کرایه گاڑی نه خب تقریبا 90-95,000 روپیه برادر یه چیز میشه نه بخش چلون که است برادر 1,10,000 روپیه نه 1,10,000 دیگه مردم دیگه کیسه کاروان والا مگه که بھائی مو بس والا کرایه را زیاد کرده بس والا هم کرایه را زیاد کرده اور چیزه عراق هم کیسه نه ای زیاد کرده ویزا را کیسته یا بگی که بیمه را زیاد کرده بیمه امو ریٹ کونه ہے خب امو کونه ریٹ است بیمه جی ویزا بلند شده ویزا از ایران هم بلند شده از عراق هم بلند شده خب بله پارسال خو سرجی فری بودک پارسال ویزا ایران فری بود بله 100% ویزا ایران فری بود اور امسال کیسته چی میشنوین شما معلوم نیست تنوسین معلوم نیست سال اگه فری شد خمو فری مونی نه خب اگر ویزا ایران فری شد خمو فری میدین خب خب پیسای مردم رو پس میدین واپس میدین اینا لی معلوم نیست که تو فری مونی امسال یا نه پارسال خمو فری داد ویزا نه خب بله دیگه شنیدم که شما یک میتینگ هم کردین که چیز ایران کنسول والا کیسته بله دمزی روزا کیسته شما مهمان بودن در خانه خودم بوده خب دیگه چی طی شد سر دبله چیز کدام امور گپ شپ شد سر چی مسئله سر کنفرم نگفته که نال برادر ویزه توریستی میشه یا برادر ویزه زیارتی میشه نه خب این کنفرم تنوس فیصله نکرده نه خب میگه در پروسیسه خب در پروسیسه بال بینگرنه که ویزه برادر شما زیارتی میره میشه یا توریستی میره میشه گفته نمیتونیم فی الحال میگه یک چند روز شما صبر کنید تا ما برادر اطلاعی ثانی باید بعد از ما شما برادر اطلاع میدیم صحیح تنوس معلوم نیه کنفرم نیه تابل کنفرم نیه دیگه میتینگ شده نان خورده شد لیکن او تابل کسی نه نتیجه بور نشده نه این نتیجه از بالجایی مایه از این جنه مایه نه از خود تهران مایه نه آنان دیگه تا کی سر کنفرم معلوم میشه شاید تا اشرار برادر معلوم شده یا تا چیلون پیشتر شاید معلوم شده نه خب حالی که کاروان والا کسته نه که پاسپورتار جمع مونن اگنا د چی حساب سر جمع مونن اگنا د 1,10,000 والا جمع مونن 1,10,000 والا جمع مونن فی الحال 1,10,000 خب اور گنا که 1,30,000 میخواه 1,15,000 20 میخواه خب اونا دیگه اختیار خود خود در اونا را دم گفتره میذارن نه اینا لیگ آدم عالمی فیصله از مو این میشه 1,10,000 شده فی الحال نه صحیح اگر ویزه توریستی باید خو تاوان مونی نه تاوان مونی اگر ویزه توریستی هم باید مو تاوان مونی اگر زیارتی ویزا داد خو سب جو از مون سرنوک موشه نه برابر موشه اینا اگر سرنوک برابر نشد برادر ویزه توریستی شد مو تاوان مونی موجه خو باید پیسه بدی دیگه ما امید کنی که انشالله ویزه ایران کیسه زیارتی شونه توکل به خدا اون انتظار از می گرفته که باید ویزه زیارتی شونه بخیر بسیار خوب سرجی بسیار مهربانی که شما یک مزید معلومات که است در ذریعه چینل از ما دادین که مردم که سب بسیار یک تشویش داشت که بسیاری مثال تشویش بلی زوارا خصوص بسیار تشویش نه چون گران شده مردم برادر 5 نفر 6 نفر از خانه مورا بلیش بسیار بوج است بسیار کلان بوج است جی یعنی خدا شاهد دایی بوج مو خوش نی دایی بوج مو خوش نیست مگر مجبوره اینا مجبور کردن نه ویزه ایران گران شده ویزه عراق هم گران شده از خاطر ویزا برادر امیر خم شده جی اینا موز پیش خود فی کار نکرده خب سرجی یک چیز دیگه ما ریکوست ملوم در ذریعه شما کسته که کاروان والا را کسته نه این چیز تاکید کنین که امی سلندری گیس کی د پیش اگنا میلن دتا دمنه ټول باکس کسته نه امور چک کنن که لیک نه باشه صحیح نه 100% انچر کی پارسالم کیسه میتر خدا از کلان حادثه بچاو کد کی لیک بودک دمو گاڑی کی ما بودم بس 2 دفعه ور روک کدی گاڑی را ور کستنه گیس را خالی کد نه که یگو کلان حادثه شده میتونست دیگه اینی چیز کسه سر شما بطور صدر کاروان کسته اگنار کاروان والا تاکید کن که بسیار یخو کدی ڈرائیور کلندر کسته اخلاق باید داشته باشه ٹھیک ہے نا بسیاریا کسته رویشی کستن اخلاقشیم خوب نیه خشک دماغ هستن پس سر خو جواب میدن زائرین را کسته زائرین یک امید کده کسته که شما سفر مونه لیکن اور کستنه که زو که د اخلاق قدم پیش نه خوب زو مزه کاروان نمومنه که آدم کسته که زو کاروان کی سفر مونه دیگه اینی چیز کسته شما ما ریکوست منم گزارش منم که تمام را تاکید کنین چون که شما صدر هستین که سلندری گیس کستنه این لیک میک نباشه این کستنه بسیار احتیاط
از او که خدا را خواسته یک کلان آسیب شنا. بسیار مهربانی سر شما، بسیار جور باشین، خوش باشین، سلامت باشین سر. دوستا اگه نبودن صدر کاروان، امید منم که اینترویو که خوشم اومد और चैनल از مرا سابسکرایب کنین، لایک کنین. بسیار مهربانی امیتر سپورت کده بورین مرا برار خورا. ما برای شما ان شاء الله امیتر ویدیو جوړنم که برای شما معلومات باشه. بسیار مهربانی.